Islamic Research Center. ऐसे इंसान को तो पकड़ना चाहिए यार। सही है यार। करें शेख। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आगाज़ प्रोग्राम खुदरा از طریق इंटरनेशनल इस्लामिक रिसर्च सेंटर से रेडियो برای شنوندگان تقدیم خواهم داد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. أتأمرون الناس بالبر از آیت 43 تا آیت 46 درس امروز از آیت 43 گرفته تا آیت 46. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. آیا شما مردم را به نیکی دعوت می دهید و نفس خود را فراموش می کنید؟ أتأمرون الناس بالبر. آیا شما مردم را به نیکی دعوت داده و تنسون انفسکم از نفسهای خود فراموش میکنید و انتم تتلون الکتاب در حالی که شما کتاب را هم میخوانید، در حالی که شما عالم بالکتاب میباشید، در حالی که شما اهل کتاب میباشید، اهل علم میباشید. افلا تعقلون. چرا عقل سلیم خود را در کار نمی اندازید؟ افلا تعقلون. چرا نمی فهمید؟ افلا تعقلون. چرا عقل خود را در محل موقع استعمال نمی کنید؟ أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. خطاب اگرچہ
برای بنی اسرائیل است، لیکن قرآن کریم که یک اصول قوانین می باشد. از روزی که نازل شده از آن روز تا به روز قیامت حکم و قوانین اوامر کتاب الله جاری می باشد. برای بنی اسرائیل، برای علمای بنی اسرائیل الله رب العالمین اخطار داد که شما مردم را به نیکی با کارهای خیر دعوت می دهید، مردم را آماده می سازید، مردم را به راههای راست نیکی روان می کنید، اما خود شما عمل نمی کنید. اما نفس خود شما با کارهای نیک، با کارهایی که از طرف خداوند به امر معروف حکم شده است، با آنها خود شما عمل نمی کنید. و انتم تتلون الکتاب، شما اهل کتاب می باشید. چی معنا؟ خود شما تورات را می دانید، می خوانید، آگاهی دارید. زمانی که دارای علم فرهنگ می باشید، از گفته خدا و رسولش آگاهی دارید، چرا عمل نمی کنید؟ افلا تعقلون، عقل سلیمی که خداوند برای شما داده است، چرا این را در کار نمی اندازید؟ چرا غور فکر نمی کنید؟ چرا از هوشیاری و از سمجھداری، از فهم و ادراک کار نمی گیرید؟ عقلی که برایتان الله داده است، باید که این عقل خدا در کار بیندازید، در متعلق این فکر نظریات خود را متوجه بسازید. چیزی که خدا گفته است و رسولش گفته است، باید که مطابق آن زمانی که شما مردم را دعوت می دهید، قبل از دعوت شما خودتان عامل بده باشید، عمل کنید، تا که حاضرین محفل و مجلس، مردم رعیت قوم بالای شما اعتراض نکنند. اعتراض دنیای خیر در دنیا، اگر مردم سبب لعنتاً انسان قرار بگیرد، این اعتراضات لعنتاً، این سرگردی، گرمی ها و پریشانی های دنیایی مشکل نیست، اما مشکل روز آخرت می باشد که انسان در دنیا مردم را به نیکی دعوت داده، خودش را عامل نساخته، خودش از عمل های امر بالمعروف یک سو یک طرف شده. در طبرانی معجم کبیر یک روایت می باشد، طبرانی معجم کبیر، آن شخص عالم را تشبیه و مثال داده است به مثل یک چراغ در هر صحنه‌ای که روشن کرده می شود، آن چراغ روشنیش تا به وقتی که در آن درجه حرارت و نشایی که بر آن آتش میزند، میسوزد، روشنی میکند، تیل است یا کدام آله دیگر که است، در آن وجود دارد، چراغ سوخته روان می باشد. چراغ اطراف اکناف خود را روشن میکند، مردم از آن استفاده میگیرند،
لیکن خودش می سوزد. مردم را روشن می کند، روشنی می دهد، مردم از او بهره و فایده می گیرند، استفاده می گیرند، اما خودش می سوزد. عالم به عمل مثل چراغ می باشد. عالم به عمل مثل چراغ می باشد. مردم را به توحید، برای به نیکی امر بالمعروف می کند، نهی عن المنکر دعوت می کند، اما خودش عمل نمی کند، نه به نیکی نه به منکرات، نه نیکی را انجام می کند نه از منکرات باز می آید. مثال این عالم به عمل مثل آن چراغ می باشد. در مسند احمد یک روایت است که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در شب معراج زمانی که رفت، یک جماعت را، چند مردم را دید که آنها لبه های آنها را با قیچی بسیار گرم، قیچی که در آتش داغ شده و سرخ می باشد، لبه هایشان را قیچی می کنند. و در یک صحیح حدیث هم وارد می شود که لبه هایشان را و زبان هایشان را با آن قیچی که در آتش سرخ شده است گرم می باشد، لبشان را و زبانشان را قطع کرده می شوند. سوال شد که این اشخاص ها کی می باشند؟ در جوابش پیامبر گرامی صلی الله علیه و آله و سلم را گفته شد که این یکی از آن افرادهای امتی تو می باشند. این مردم از جمله امتی های تو می باشند که اینها مردم را به نیکی دعوت می دادند، امر بالمعروف مردم را متوجه ساخته و از منکرات مردم را باز می داشتند، لیکن افسوس خودشان عمل نمی کردند. و در یک حدیث دیگه است که یک شخصی را در روز قیامت آورده می شود، روده هایش خارج می شود و آن شخص در جهنم می باشد و گرد امور روده هایش چرخ می زند. مردم در اطراف جمع می شوند. زمانی که طرف متوجه می شوند می گویند که افسوس، ما به دعوت شما، به گفته شما به جنت آمدیم و شما در جهنم می باشین. افسوس که ما به گفته و عمل کردی، به گفته شما، به حکم شما ما با جنت آمدیم و شما در جهنم می باشین. آن روز افسوس را اظهار می کند، می گوید که من شما را به نیکی امر بالمعروف و نهی عن المنکرات دعوت می دادم، لیکن من خودم غافل بودم، خودم عمل نمی کردم. سزای عالم به عمل، سزای آخونده ها، سزای داملا ها، آن اشخاص هایی که خود را من حیث علما، داملا و آخوند می فهمند و پیشواهای مردم هستند، مردم را به کارهای نیک و از منکرات منع می کنند، اما خودشان عمل نمی کنند. به خاطر منفیت چند روزه زندگیشان، به خاطر شکم پرستیشان، به خاطر اینکه ما را از این مسجد مدرسه خارج نکشند، ما اگر ما را از اینجا خارج کنند، دور کنند، ما کجا می رویم؟ کشته می مانیم. چون که عقیده شان مضبوط نمی باشد در شأن خداوند در قرآن کریمش بار ذکر و ارشاد پروردگار است، و ما من دابت الا علی الله رزقها. آنچه در روی زمین از حشرات، از زندگان، انسان، جنیات، مخلوقاتی که هست، رزق اینها به ذمه خداوند می باشند.
رزق این تمام مخلوقات به ذمه خداوند می باشد. لہذا انسان موحد متقی و خداپرست عالمی که با عمل بده باشد، اهل علم بده باشد، از قرآن کریم حدیث آگاهی داشته باشد، وحدانیت خدا را یگانه و تسلیم داشته باشد، با خداوند و ذات کبریاییش رزاقیتش یقین کامل داشته باشد، اعتماد کامل داشته باشد، آن شخص هیچ وقت در متعلق حق کوتاهی نمی کند و حق را به باطل خلط عمل نمی کند و آن شخص از خدا می ترسد. هیچ وقت این کار را نمی کند که مردم را امر بالمعروف کند، نهی عن المنکر دعوت بدهد، خودش بالعکس عمل کند. لہذا این علمایی که به عمل هستند، حیلت این است که در علمشان کوتاهی دارند، علم صحیح ادراک فهم نکردند و وحدانیت خداوند یقین ندارند، با کمال قدرت اوصاف کامله وضو یقین ندارند. لہذا این تمام خورد و نوشی را که وظیفه و خرچ مرجی که برایشان میسر میشه داده میشه و غله و غیره، اینها را از چالاکی دست خودشان، از امو علمی ناقص خودشان میبینند که میگویند ما با مردم میسازیم، مردم ما را خوش میکنند. این انتهایی غلط فهمی میباشد. زمانی که انسان مردم را خوش ساخت، یقین بدانید که خوشی مردم تباهی برای آن شخص می شود، برای آن مبلغ عالم می شود. اگر فی الفور در وقت عملش برای چند روز زندگیش اگر خوشی برش میسر شود و مال متاع دنیا برش میسر شود، خوش می باشد، لیکن پس منظر آن عالم خیلی سخت است، خیلی سخت می باشد، در گرفت خداوند گرفتار می شود. زمانی که در گرفت رب العالمین داخل شد، گرفت خداوند گرفتار شد، آن روز افسوسش، چیخ و ویلایش برایش هیچ به در نمی خورد. همین دنیاست که باید همه تکالیف ها، رنج غم ها را انسان برداشت کند و در متعلق برداشت کردنش صبر و استقامتش الله رب العالمین جنت الفردوس برای این چنین علما می دهد. در قرآن کریم الله رب العالمین ارشاد فرموده: هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. کسانی که اهل علم هستند، علما می باشند، معرفت خدا را دارا می باشند، حاصل دارند، آنها با عام مردم، با مردمی که نادان می باشند، اهل علم نمی باشند، جاهل می باشند، برابر نمی باشند، بلکه اهل علم معرفتشان، مقامشان عالی می باشد، بلند می باشد، هر دو از اینها برابر نمی باشند. در حدیث می آید که اگر عالم را یک دفعه بخشش کرده شود، اگر عالم را یک دفعه بخشش کرده شود، به این معنا که اگر از عالم کدام غلطی شد، از خداوند معافی می خواهد، یک دفعه برش بخشش می شود، معاف می کنه خداوند. اما کسی که عالم نیست، عام انسان است، جاهل است، بی علم است، 70 دفعه اگر او نزد خداوند معافی بخواهد، گناه از او را خداوند می بخشد. 70 دفعه اگر به خاطر گناهاش معافی بخواهد، از خداوند طلب کنه، خداوند می بخشد آن شخص را. لیکن برای عالم یک دفعه است، برای غیر عالم 70 دفعه است. در حقیقت عالم مقامش، مرتبهش خیلی بلند می باشه، به شرطی که با گفتار و کردارش با مطابق عملش بده باشه، عملش به مطابق کردار بده، عملش به مطابق گفتارش بده باشه، عمل و کردارش به مطابق گفتارش بده باشه. به چنین عالم خداوند در دنیا وعده کرده در آخرت عزت برایش میسر می شود، همیشه خوشی و با عزت بالای پیش مردم، نزد مردم می باشد و در روز آخرت همچنین مقام عالی برایش از طرف خداوند داده می شود.
یک شخصی از ابن عباس رضی الله عنه سوال کرد که ما میخواهم که امر بالمعروف نهی عن المنکر پیش مردم اظهار کنم و همین دعوت را جاری بسازم. امر بالمعروف نهی عن المنکر را برای مردم بگویم، این دعوت و تبلیغ را جاری بسازم. ابن عباس رضی الله عنه گفت آیا شما با این علم داره، آگاهی داره، می توانید؟ گفت بله می توانم. ابن عباس رضی الله عنه گفت که از سه آیت در قرآن کریم که بخاطر این واعظ و نصیحت وعید شده است، آیا بینها شما آگاهی داره؟ عمل خودم برابر موافق است؟ آن شخص پرسید که آن کدام آیت ها می باشند؟ ابن عباس رضی الله عنه برای آن شخص گفت یکی این آیت مبارک است: اتأمرون الناس بالبر و تنسون انفسکم و انتم تتلون الكتاب افلا تعقلون. دوم آیت در سورة صف: لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. سوم آیت شعیب علیه السلام برای قومش گفت و ما اريد ان اخالفكم الى ما انهاكم عنه ان اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفیقی الا بالله. در این سه آیت مبارکه اولا حکم این است که شما مردم را به نیکی زمانی که دعوت می دهید خودتان عامل بده باشید. اولا خودتان عمل کنید، نفس خود را کنترل داشته باشید، با نماز، روزه، تمام عملهای شرعی پابندی داشته باشید. برای مردم همچنین دعوت را جاری بسازید و برای مردم وعظ نصیحت خود را آغاز کنید، مردم را بفهمانید، از منکرات خود را باز بدارید، از لغویات خود را باز بدارید و همچنین برای مردم تاکید کنید، دعوت خود را جاری بسازید که شما همچنین از لغویات، منکرات، از آن فحشا، از آن عملهای ناشایسته که غیر شرعی می باشند سبب نقصان برای انسان وارد می شود که انسان را به جهنم می رسانند، از این عملهای ناشایسته خودداری کنید. در آیت در سورة صف: لم تقولون ما لا تفعلون، شما چرا آن چیزی را میگوید که خودتان عمل نمی کنید؟ این بسیار یک گناه کلان می باشد در نزد خداوند که انسان به زبانش چیزی را بگوید و عمل نکند، در عملش دیگر در میان مردم دیدار شود، ظاهر شود، ظاهرش دیگر، باطنش دیگر. این بسیار گناهی بزرگ کلان می باشد. حضرت شعیب برای قومش گفت ما آن چیزی را که شما را منع میکنم، حکم میکنم، ما با گفته آن الفاظها، با گفته آن چیزی که من برای شما میگم مخالفت ندارم، مخالفت نمیکنم. این چیزی را که شما میگویم امر میکنم با عملیان، ما خودم هم کوشش میکنم که با آن عمل کنم تا اندازه‌ای که ما طاقت دارم. کوشش ما این است که ما خود ما عامل بده باشم، ما خودم عمل کنم، با گفته الله، با قانون اوامرش، اوامر و نواهیش عمل کنم و شما را هم چنین ما عامل بسازم. ما از این گفتار خود
مخالفت ندارم، از این چیزی که من به شما امر میکنم مخالفت ندارم، چرا که توفیق از طرف خداوند است. کسی را که توفیق بدهد، هدایت بدهد، از آن خداوند بزرگ، خداوند غفور رحیم این اختیارات، این تصرفات به قبضه قدرت خودش گذاشته است، برای هیچ فرد نداده است. واستعینوا بالصبر والصلاح. از خداوند مدد طلب کنید با صبر و نماز. در آیت دومگین قانون است که با خداوند، از خداوند شما مدد طلب کنید با نماز و با صبر و با نماز. و اینها لکبیرة، این صبر و این نماز که هست، الا علی الخاشعین لکبیرة، بسیار کاری بزرگ، بسیار وزندار کار می باشد، امری بسیار عظیم می باشد. الا علی الخاشعین، مگر برای آن اشخاص بر بالای خاشعین، خشوع کنندگان، عاجزی کنندگان، فروتن کنندگان این مشکل نیست، این کدام امر دشواری بزرگ نمی باشد، بلکه کسانی که فروتن می باشند، فروتنی کننده می باشند، عاجزی کننده می باشند، آنها خشوع و عاجزی را اظهار می کنند در نزد خداوند، برای این اشخاص ها صبر و نماز مشکل نمی باشد. الله رب العالمین برای بندگانش یک قانون کلی وضع کرده است که شما با این دو چیز می توانید که زندگی خود را بسر بگذارید. کدام مشکلاتی که می آید، کدام آزمایش امتحانی که می آید، در مال جان اگر تلفات می آید، باید که انسان صبر کند، باید که انسان صبر کند، فوراً طرف خداوند رجوع کند، وضو کرده 2 رکعت نفل بخواند، نه اینکه مال جان تلف شد فوراً پیش عزیز قریب، رشته دارهای داخل شهر چیخ و ویلا کرده که بچه ما فوت کرده است، مال ما تلف شده، ما هم از بین رفتم، مردم، مرا مردم کشتن. این الفاظها، این چیخ و ویلاها بی سود می باشند، بی بهره می باشند. این در حقیقت شکایت از خداوند میشه. اگر یک نفر عاقل بالغ بوده باشه، فوت شد، مالت از بین رفت، تباه شد، برباد شد، یا خودت بیمار هستی، یا کدام مصیبت آزمایش پیش آمده است، باید که صبر اختیار کنی، پیش خداوند اظهار کنی، چیخ و ویلا پیش مردم نداشته باش، پیش عزیز قریبت نداشته باش. فقط 2 رکعت نماز، 2 رکعت نفل نزد خداوند بگذار. در زمانی که 2 رکعت نفل میخوانی، امی شکایتی تو، امی پریشانی که تو داری، خداوند میداند، میفهمد. خداوند ترا می آزماید، خداوند امتحان میکند، خداوند کیفیتی ترا در میان مردم ظاهر میکند که آیا ما ببینیم که بنده ما چقدر صبر دارد، چقدر استقامت دارد، چقدر به ما توکل دارد. نه این که با کمتر اندک کدام تکلیف پریشانی که انسان مبتلا شد فوراً جرچیز بزند، آواز بکند، چیخ و ویلا بکند، قسمی که زمان جاهلیت مردم کردند. این چنین در معاشره ما این عملهای ناشایسته، رسومات جاری می باشند. زمانی که یک شخص اولادش یا کدام فردی که از دنیا می رود، رحلت می کند، فوت می شود، در بالای میت چند عورتها یک جا شده، بعضی اشعارها، بعضی قصه و کهانی که مثل زمان جاهلیت بوده،
چهره های خود را پاره میکنند، گریبان های خود را پاره میکنند، رخساره های خود را پاره میکنند، موهای خود را پاره میکنند، لباس های خود را پاره میکنند، الفاظ های ناشایسته اظهار میکنند. این در حقیقت عمل های غیر شرعی می باشه. این شریعت نیست، این صفت مسلمان نیست، این کار شیطان می باشه. این عمل های مردم سیک هند و مردم های جاهل زمانی که جاهلیت این عمل ها را می کردند. این اعمال را باید که از این اعمال ها باید که انسان خودداری کند. کسی که موحد است، با گفته خدا و رسول عامل است، عمل میکند، چیزی را که پیامبر خدا در نزد صحابه کرد است، از احادیث مبارک ثابت است، باید که متبع گفته خدا و رسول خدا بوده باشد. از این عملهای ناشایسته، از بدگمانی ها انسان خودداری کند. باید که صبر اختیار کند و نماز قایم کند، نماز فرضی را به وقتش ادا کند و در وقتی که تلفات، مصیبت، خوشی یا غمی بوده باشد، انسان در رکعت نفل بخواند، صبر را اختیار کند، از خداوند اجر را طلبگار کند. این عمل خیلی عظیم عمل می باشد. خیلی دشوار با عمل کردن از این دشواری برای انسان دفعتاً وارد می شود و اظهار می شود. انسان در ذهنش یک بسیار وزن ثابت می شود، معلوم می شود. لیکن در حقیقت آن اشخاصانی که آن مردان موحد، آن متقی، آن خداپرستان، آن کسانی که زندگی خود را، تمام روزمره شب روز خود را گفته خدا و رسول میگذارند، برای چنین اشخاصها مشکل نمی باشد، بلکه مصیبت باشه، غم باشه، تلفاتی مال باشه، اولاد بده باشه یا خوشی بده باشه، هر آن عملی که بده باشه، این شخص متقی، این شخصی که خود را گفته خدا و رسول خدا تمام اعمالش را سپرد است، عمل میکند، موافق ساخته است، برش مشکل نیست، این صبر میکند، این نزد خداوند در رکعت نفل میگذارد. از طریق صبر و نماز زندگی خود را، معاملات خود را پرسکون می سازد. ومن الله التوفيق. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.